توی این ویدیو میخوام در رابطه با ساعت ضعف یا قوت بقیه انرژی ها و ارگان ها توی بدن صحبت بکنم. به نام خدا سلام، من سانا زرمینی هستم، متخصص سوژوک تراپی. اگر که ویدیوی قبلی منو دیده باشین در رابطه با ارگان ها و اینکه چجوری انرژی هاشو میتونن در طول 24 ساعت شبانه روز به ما قوی ترین و ضعیف ترین وضعیت خودشون رو بدن صحبت کردم. بهتون گفتم که توی 24 ساعت شبانه روز ما انرژی هامون رو تبدیل میکنیم به این حالت که هر 2 ساعت یکی از انرژی ها در حالت قوت خودش قرار گرفته باشه و یکی از انرژی ها احتمالاً در حالت ضعف خودش قرار گرفته باشه. توی ویدیوی قبلی در مورد 6 تا از اینها باهاتون صحبت کردم. این دفعه میخوام در مورد 6 تای دیگه که دفعه پیش باهاتون صحبت نکردم بهتون اطلاعات مفیدی رو بدم و شما میتونین از این اطلاعات به این ترتیب استفاده بکنین که هر قسمتی از بدن شما ممکنه مشکلی رو در تایم خاصی رو توی بدنتون ایجاد بکنه و شما از روی تکرار شدن این مشکل در اون زمان خاص متوجه بشین که کدوم یکی از ارگان‌های بدنتون مشکل داره و بتونین روی اون مسئله کار بکنین و مشکلش رو برطرف بکنین. اگر از چنین دست ویدیوهایی خوشتون میاد حتما بعد از دیدن این ویدیو منو لایک بکنین و برام کامنت بنویسین و دوستانتون رو دعوت بکنین که به کانال ما بیان بتونن از این اطلاعات استفاده بکنن و اگر که تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردین فراموش نکنین که حتما کانال رو سابسکرایب بکنین و مطالب منو از دست ندین چون مطالب خیلی جالبی رو میخوام خدمتتون ارائه بدم در ادامه این ویدیوها. خب من دفعه پیش در مورد بعضی از ارگان ها باهاتون صحبت کردم. الان میخوایم از ساعت 3 تا 5 بعد از ظهر ادامه مطالب رو بهتون بگم. ببینید ساعت 3 تا 5 بعد از ظهر ساعت قوت انرژی مربوط به مثانه هستش و مثانه شما در این ساعت در حد اکثر فعالیت خودش قرار داره. بنابراین اگر قسمتی از بدنتون درد گرفت توی ساعت 3 تا 5 بعد از ظهر شما میتونین به انرژی مثانه ارتباطش بدید. مثلا گاهی اوقات افراد هستن که میگن من معمولا ساعت 3 تا 5 بعد از ظهر دچار سردرد میشم. افرادی که دچار سردرد میشن توی ساعت 3 تا 5 بعد از ظهر میتونن این احتمال رو بدن که چون توی این تایم زمان قوت انرژی مربوط به مثانه هست زیاد شدن انرژی مثانه موجب سردردشون بشه و با تنظیم انرژی مثانه و انرژی ینگ سردی بتونن مشکل سردردشون رو برطرف بکنن. ساعت 5 تا 7 بعد از ظهر به کلیه مربوط میشه. خیلی از مشکلات که در اون تایم به وجود میان مربوط کلیه هستش و کلیه چون در زمان قوت خودش قرار داره و خیلی داره فعالیت میکنه گاهی اوقات ممکنه که شما تشنتون بشه چون کلیه وقتی خیلی شروع به فعالیت کردن میکنه باعث میشه که اون آبی که توی بدن وجود داره رو ازش استفاده بکنه و به خاطر فعالیت‌هایی که قراره توی بدن انجام بده و انرژی سرما رو ایجاد بکنه آب زیادی رو بطلبه. اگر بدن شما کم آب باشه توی اون تایم خیلی تشنتون میشه و نیاز به خوردن آب پیدا میکنه. یا اینکه خیلی از مشکلاتی که توی بدنتون ممکنه ایجاد بشه در اون زمان ممکنه اذیتتون بکنه. مثلا کسانی که سنگ کلیه دارن ممکنه توی اون تایم درد بیشتری رو تجربه بکنن و بگن که من مثلا ساعت 5 تا 7 بعد از ظهر معمولا درد مربوط به سنگ کلیه هم خیلی بیشتر میشه. ساعت 7 تا 9 شب مربوط به مغز هستش. انرژی مغز توی اون زمان خیلی فعال هست و میتونه مطالب خیلی زیادی رو به ذهن بسپره، میتونه خیلی خوب کار بکنه در ساعت 7 تا 9 بعد از ظهر. مشکلاتی هم که توی بدن به وجود میاد و میتونید شما ربطش بدین به ماجرای تقویت انرژی مغز توی بدن. ساعت 9 تا 11 شب شما با تقویت انرژی توی نخاعتون مواجه هستین و خیلی از افرادی که دچار دیسک کمر هستن یا دچار دیسک گردن هستن چون که به نخاعشون فشار وارد میشه و توی اون زمان نخاع شما در حد اکثر مقدار فعالیت خودش قرار داره
ممکنه که شما رو دچار ناراحتی و اذیت بکنه. پس اگر چنین ناراحتی پیدا کردین میتونین ربطش بدین به حد اکثر بودن انرژی نخاع در بدن. ساعت 11 تا 1 شب مربوط به انرژی کیسه صفرای شما. کیسه صفرای شما در اوج فعالیت خودش قرار داره و ساعت 1 تا 3 شب هم مربوط به انرژی کبد میشه. گاهی اوقات شما احساس میکنید بین ساعت 1 تا 3 شب از خواب بیدار میشین و نیاز داریم به اینکه آب بخورید. طعم دهانتون خیلی تلخ میشه. در چنین موقعیتی باید متوجه بشین که کبد شما احتمالاً داره به سمت چربی حرکت میکنه، یعنی یه مقداری داره چرب میشه. وقتی کبد شروع میکنه به چرب شدن، انرژی خیلی زیادی رو نیاز داره برای پاکسازی کبد. وقتی که انرژی کبد در اون زمان در حالت حد اکثری خودش هست، شروع میکنه به از بین بردن چربی هایی که در کبد وجود داره. نکته‌ای که توی کبد وجود داره اینه که کبد شما هیچ وقت درد نمیگیره یا اینکه شما از خود کبد متوجه نمیشین که الان در حالت بدی قرار داره و وقتی که آثاری رو از توی بدنتون ببینین میتونین به این نتیجه برسین که کبدتون الان در شرایط خوبی ممکنه قرار نداشته باشه. مثلا یکی از نشونه ها همین هستش که شما ساعت 1 تا 3 شب از خواب بیدار بشین، دهنتون تلخ باشه و نیاز پیدا بکنین که آب بخورید. در این حالت مخصوصا در زمانی که شما غذای خیلی چرب به عنوان شام میل کردین، کبد شروع کرده باشه به برطرف کردن این چربی و نیاز بیشتر به خوردن آب پیدا کرده باشه، یعنی آب بدن شما رو جذب کرده باشه که بتونه مشکل چرب بودن کبد رو برطرف کنه. نکته‌ای که من الان میخوام در این قسمت بهتون بگم اینه که بدن ما به صورت هوشمندانه خیلی از مشکلات خودش شروع میکنه به برطرف کردن در صورتی که وضعیت انرژی ها در بدن به اندازه نیاز باشه و شما تو هیچ کدوم از ارگان هاتون دچار ضعف انرژی نباشین. انرژی ها در بدنتون اگر به تعادل باشه شما همیشه سالمین. به چه دلیلی؟ به دلیل اینکه هر انرژی که نیاز باشه برای بازسازی یکی از ارگان ها و برطرف کردن مشکلات اون ارگان شما در بدنتون دارید، چون همه انرژی ها به طور مناسبی در بدنتون پخش شده و داره کار قسمت‌های مختلف بدنتون رو مدیریت میکنه و کارها رو به نحو احسن انجام میده. شما وقتی که بدنتون رو در حالت خوبی قرار بدین، انرژی‌هاش مناسب باشه، خودش متوجه میشه که کدوم قسمتی توی بدنتون اشکال داره و کم کم شروع به برطرف کردن اون مشکل میکنه، چون بدن شما به صورت هوشمندانه عمل میکنه. این مطلب رو باید حتما در نظر داشته باشین و حتما به این مسئله فکر کنین که اگر یه قسمتی از بدنتون مشکلی ایجاد شده مربوط به ضعف یا قوت انرژی خاصی تو بدنتون. من در این مرحله چون که افرادی که وارد کانال میشن معمولا تازه با سلوک آشنا شدن و میخوان مبانی مربوط به سلوک رو یاد بگیرن، خیلی وارد مباحث تخصصیش نمیشن، ولی اگر هرچی جلوتر بریم ممکنه در آینده مطالب تخصصی تر رو خدمتتون ارائه بدم و بهتون یاد بدم که چجوری میتونین اصلاح انرژی رو به نحو خیلی خوبی داشته باشین. مثلا در حال حاضر به شما میگم که هر انرژی رو خواستین تقویت بکنین باید انرژی مقابلش رو کم بکنین، یا هر انرژی رو خواستین تضعیف بکنین باید انرژی مقابل رو زیاد بکنین. ولی ما روش‌های دیگه‌ای هم برای اصلاح انرژی داریم. من کم کم به شما آموزش میدم که چجوری میتونین رابطه مادر و فرزندی بین انرژی ها و ارگان های مختلف ایجاد بکنین و چجوری ارتباط مادر فرزندی میتونه در کم شدن یا زیاد شدن انرژی یک ارگان یا اینکه انرژی خاصی در بدن شما تاثیر بذاره و بتونه سلامتی شما رو تحت شعاع خودش قرار بده. هرچی جلوتر بریم به دلیل اینکه شما بیشتر با سلوک آشنا بشی، مطالب یه مقداری پیچیده‌تر و مشکل تری رو هم خدمتتون ارائه میدم، ولی شما با استفاده از اون مطالب خیلی راحت‌تر میتونین مشکلات رو در بدن خودتون برطرف بکنید. پس بنابراین تا اینجا، تا این حدی که داریم پیش میریم براتون فکر میکنم مفید باشه و سعی میکنم که خیلی شما رو گیج نکنم با اضافه کردن مطالب به صورت عجولانه.
خب خیلی ممنون از اینکه این ویدیوی منو دیدین. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. تا ویدیوی بعدی همه شما دوستان رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.